السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالأثر. نخلت خاری به ارادتش، نکسلت تاری به ارادتش. حالا که کی است من نمیدانم، باز ایره میشه که از مجاور زیارت پرسان بکنیم که اینا کی هستن. به نماز و به طاعت عبادت خداوند جل عظمته خیلی اعتنا اعتباری نه چی نداشت، نمیخوندی چی. این به 422 هجری قمری وفاتشان است، تقریبا 1023 سال میشه. و بعضی کسا سر خود در سر سنگ میگذاره و چشم خود پوت میگیره، بالاخره نمیدونم چی میخوره نمیخونه، بالاخره ایره غل میته. خب ما قدر باور ندارم اون تا. مولوی صاحب راست است. آگاهی دینی از 5 ساعت هم که گپ بزنی، آگاهی دینی را ما قبول داریم، هیچ مشکل نداره. ببینید سلامت ولی باشین. دایرکتر میگه این قیگگ وقت داریم. خواجه غلطان که از فوت کرده بعد از اون دیگه همین غلطیدن هست دیگه. سعید این چی معنا میده که غل بیته؟ از غل دادن یک چیز نتیجه گرفتین شما، بار شما سبک شد، گناه شما افتاد، نخیر. بینندگان خوب تلویزیون آریانا نیوز و خانواده های نهایت عزیز که همیشه از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا گزارش های ما را تعقیب میکنین، سلام، وقتتان بخیر باشه. ما به ولایت زیبای هرات هستم. هرچند زمین هرات در چندین روز آرامش نداره، یا چند روز میشه که آرامش نداره. ما هم به خاطر تهیه گزارشات مختلف از ولایت زیبای هرات به همین ولایت است. گزارش‌هایی داشتیم که ناراحت کننده بود، گزارش‌هایی داشتیم که خیلی متاثر می ساخت آدم، از شهدا، از زخمی ها، زلزله های پی هم. همه ما را واقعا در افغانستان، بیرون از افغانستان، وطندارای ما که در خارج زندگی میکنن، همه ما را ناراحت ساخت. اما به دلیل از اینکه ما از کابل دور هستیم، در این ولایت هستیم، با استفاده از وقت خواستیم که گزارشات جدا از موضوع زلزله همچنان برای شما داشته باشیم. ولایت هرات جاهای دیگه هم داره، گپ‌های دیگه هم داره، مثلی که در این گزارش آمدیم با سراغ یک زیارت. در هرات زیارت‌های زیاد مشهور است. خواجه عبدالله انصاری زیارت عبدالرحمن جامی و چندین زیارت دیگه. تقریبا یک 5 دقیقه راه کردیم نه از خود شهر، از مرکز شهر هرات که به می زیارت رسیدیم. شاید در گذشته ها هم گزارشات را دیده باشین از این زیارت. این زیارت یک محوطه که بسیار خرد دارد. در این قسمت اینجا هم هدیره است که شما میبینین، چندین دانه هدیره است اینجا. حالا که کی است من نمیدانم، باز این را میشه که از مجاور زیارت پرسان بکنیم که اینا کی هستن. یک دیوارای بسیار خامه و سابقه داره. دیوارکایش هم یک نمای به این شکل که شما در تصویر میبینین. یعنی در کل هر زیارت به یک شکل ساخته شده. در هر گوشه افغانستان که هست، یا دیوارش یا رنگ دیوارش یا یک نمای برش میسازن. میخواهیم که بریم از راه دروازه، جایی که همین لوحه خود زیارت هم در همین قسمت است. ما متوجه شدم که بگویم بمبه شاید خراب شده باشه، مگر این بمبه مسئله واتر پمپ است. دل ما جمع شد، پسانی رو دیدیم که اینجا بمبه است. بمبه بوده قبلا ولی واتر پمپ نصب کردن در دقیقاً در این قسمت. زیارتگاه خواجه غلطان ولی. کسایی که این زیارت مشناسن یا برنامه‌اش آشناستن میفهمن که مثلا این زیارت، در این زیارت چی میشه، چه کمال دارد، چه کرامات زیارت چیست.
منتها بازی گپای دیگر ای طرف نفرین که یگام وقت کتی بچم قسم میکنیم این مربوط میشه به نیت و امو اخلاص فرد و نیت به باورش و همین گپایی که خلاصه هست هر کسی در یک دنیای است دیگه دایی گزارش به زیارتگاه یا به زیارت خواجه غلطان ولی آمدیم. بیاییم که بریم داخل. محوطه زیارتون پیشتر گفتم قدر جای بسیار کلان نیست. یک 4 دیواری است. بعضی شخصیت های دیگه در همینجا هم دفن هستند. اینجا هم یک اتاقی است و در این اتاق هم السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ جان شما جور است؟ خیرتی؟ خوش آمدید. خدا کنه مزاحمتان نشده باشه. یک کمک پیشتر اینجا. باز تصویرای اتاق جداگانه داشته باشند که اینجا سایه و هفته و تاریکی است. امی تو یک قائم خدا یک معرفی بکنین که امی وطندارا بشناسن. ماشاءالله. من مولوی میرزا محمد محمدی باشنده ولایت هرات می باشم و به مدت تقریبا 8 سال می شود که به می مسجد مقصد ضعیف است کمی تقریبا 20 نفر میگیره. همینجا امام هم هستم و بعضی وقتا اگر برادرای مسافر مهمانا میآیه راهنمایی اگر بخواید ما به خدمتشان هستیم و می باشیم. خدا کمتر نکنه بخیر باشین. زیارت خواجه غلطان ولی حالا بیایم قبل از اون من 2 زیارت نام گرفتم زیارت خواجه عبدالله انصاری زیارت عبدالرحمن جامی در پهلوی از این در زیارت های دیگه هم هست نه در هرات. بله چون هرات که صاحب خاک اولیاء گفته این مبارک هم تقریبا اول از اینا شروع کنم با شما یا بعدا صحبت کنم؟ اول از زیارت های که هست بگوین بعد از او باز میایم. خواجه عبدالله انصاری مبارک است خیلی مشهور است و بسیار یک عالم و بسیار یک شخصیت بزرگ تیر شده است. بزرگ الله است خداوند جل جلاله و استادشان یکی ای است و یکی هم خواجه علی بن موفق میگه. 2 تا استاد و یکی هم پدر مبارک خواجه عبدالله انصاری است که اون بعضی کتابا میگه می هستن. خواجه علی بن موفق در چوک همجوار سینما میگه بغل شفاخانه حوزوی هرات اونجا است و یک زیارت دروازه خشک میگه یا به حساب درب خشک میگه خواجه محمد تاکی است مشهورترین زیارت ها. همینطور میایم به دروازه ملک 2 تا زیارت به اسم شاهزادگان میگه اینجا است یکی و باز همینطور میایم به پا میناره ها که یکی گوهرشاد بیگم است از او که تیر میشیم امام فخرالدین رازی رحمت الله علیه است. باز از او که بالاتر میایم مولانا محمد حسین واعظ کاشفی است. یعنی در کل زیارت‌های خیلی زیاد در هرات است. تفسیر حسینی استادشان است مولانا محمد حسین واعظ کاشفی و بازم عبدالرحمن جامی صاحب است و این مبارک شیخ یحیی ابن عمار سجستانی است و بلندی کو که باز اگر وسایل موتر داریم اونا پایین استاد میکنیم زینه ها داره تقریبا 100 تا زینه داریم تو بالا میشیم. سید عبدالله مختار میگه یک زیارت در اونجا است. همین مشهورترین زیارت هم است. صحیح. حالا اگر سر کلش گپ بزنیم وقت خودتام نگیریم. صحیح است. حالا میایم سر زیارت خواجه غلطان ولی اول همین خواجه غلطان ولی که میگن ای کی بوده؟ این مبارک اصل سجستان. خیلی دو قسمت اگه شب بشینیم که شما استاد هستین بسیار ببخشید بشینید مهربانی. شیخ یحیی ابن عمار سجستانی از سجستان است. سجستان بعضی مردم میگه که از منطقه زمین نمروز و ایران خاک مرز نمروز ایران از اون طرف است سجستان. بعضیا میگه که غور هم سجستان است ولایت غور دیگه والله اعلم خداوند بهتر میفهمه. از اونجا میگه که آمده اینجا مدتی با استادی که از خواجه عبدالله انصاری کرده و استاد خواجه عبدالله انصار بوده و دیگه شاگردان که اینا فارغ التحصیل کرده به همراه خواجه عبدالله انصاری. همینجا همینطور آمده یک کو است به نام سید عبدالله مختار که به شما گفتم همین کو رو به شما نشان میتونم. اینجا بالا شده که میره داخل شهر هرات. داخل شهر هرات که میره به می بلندی کو که بالا شده امی شهر هرات کلگی اولیاء الله و شهدا اینا بازی معلوم شده. باز این مبارک گفته که برای ما بیادبی است که ما با پا برم. این از زمان تا همینجا خود همینطور به حساب هراتیا غل دادن میگه و به حساب کابل شما که لود
لود زده آمده دیگه. زده آمده خیر ببینیم. لود زده آمده تا اینجا هم که رسیده جان به حق تسلیم کرده وفات شده. فهمیدی صاحب؟ خدا مغفرت آسیب. خواجه عبدالله انصاری میگه 26 ساله بوده که اینا فوت شد. باز اونا به دست خود اینا رو اینجا دفن کرده. دیگه حالا می سلسله مانده اونجا پایین صاحب سنگ است، با اون سنگ پای خود میمانه، پای راست بالای پای چپ، سر خود بالای سنگ میمانه، دستای خود اینا میتونه میگیره. یک گپ دیگه هم از این زیارت برای ما گفتن که در پشت همین زیارت یک سنگ بسیار تاریخی است که چه گپایی داره ایره ما باید پرسان بکنم. این هم عقب دیوار زیارت خواجه غلطان ولی است و در این سمت چیز دیگه نیست جز موترهای باربری. اینجا یک سرای هم است. بعضی موترهای کلان اموال تجارتی رو اینجا میارن و میبرن. من نمیفهم که دیگه اینجا مربوط کجا میشه، از خود مسئله دور نشیم، باز تصویر داشته باشیم. سلام علیک. مزاحم نباشم. نه مزاحم نیم. خواه کاکایم خوب هستی؟ جانک جور است. بخیر هستین شما؟ خوب هستین؟ خیرتیست؟ بدای شما سلامتی شما موفق باشید. ما از این راه خیلی دور آمدیم به دیدن شما. ما چه میگم تلویزیون میبینی نمیبینی؟ بله بله. دندانکایت هم طلایی است. نه اینا استاد پیش از قبل از 9 سال تیار کردم. اینا به نام سیلور میگن، سیلور حلقه ویندلا که خدا بهتر میفهمه چیه. سیلور. مگر من گفتم خرچه کردی حالا مصرف کار داره، من به می خاطر گفتم. بله دیگه مصرف کو بکنیم. بله خرچه نکنی هم نمیشه. نه نکنی نمیشه. بله از این خود اراد هستی؟ بله فلان از این ایراد هستم. 11 سال به میشه به این ولسوالی گذاره کوچه سیافشان اونجا نشیمندونه. باز خود من اینجا پیش میوجی صاحب محمد دیرخان فرعی میگن 9 سال میشه پیش از این گوانم. شما خوب هستین؟ شما مزامیج هستین؟ بله ما از اینجا می گاراژ کار میکنیم. خود حاجی محمدین گاراژ انا تقریبا 1 سال میشه میجی کار میکنیم. می گاراژ خواجه غلطان ولی پشت خواجه غلطان ولی. قربانت. این موترها چی میکنه اینجا پشت؟ این موترها کاست اینجا بار میاد گمرک میکشیده میشه، به این موترها برگیری میشه کابل قندار مزار از این میجی. خب این اموال تجارتی است دیگه. بله اموال تجاری. کاربارتان خوبه؟ شکر فضل خدا. شکر. کاکایم اینجا ما گفتن یک سنگ از پیشتر، باز ما گفتم باش که یک چکرک پرسان بکنم از شما. بله حتما نگان گپای خود داره. بله میفهمیدم آوردش. بله خب بیا خیلی پیش سنگ بریم. بله سنگ هم ببینیم باز موجه قصه کنیم. صحیح است؟ بله ببینیم کویتا البته. سنگ همیز ما غلط نکردیم، پیشتر یک چیز دیگر نیدیم. نه بله. خب بیا پایین بیا کمک. پایین بریم. این سنگ هم بخی یک رقم دیگه اینجا مانده نه؟ این همیده که معلومات دارم استاد محترم. یک پیرامردی به همراه ناسه خوبی اومد، احتمال بیدیش که 110 115 عمر داشت. گفت بابو کلنام کو 1024 سال میشه که متوفا خواجه صاحب غلطان ولی اینجا دفنن. خب 1023 یا 24 امیته میشه. یعنی گفتن همی به نام بیبی هور و بیبی نور 2 تا خواهرای بودن. بیبی هور به اونجا بزیده به داخل نه داخل زینه ملای بابا حجی اونجا. باز بیبی نور همینه گفتن این همی تو کسی بود که به نماز و به طاعت عبادت خداوند جل عظمته خیلی اعتنا اعتباری نه چی نداشت، نمیخوندی چی، فقط هر جای که همون پیرامرد به همی تو چیزی گفت. و هر وقت که این مردم قدیم کو به قاطر و به شتر و به اسب اینا دیگه به کابل و قندهار و مزار اینا همون بار تجارت حمل و نقل میدادن. گفت که می اومدن پیش از خوف و تی میگرفتن، همون سفر از اینا بخیر بود. باز خواجه صاحبی که به این راه خدا خیلی آماده نبود، از این متنفر بود. یک روزی میگه دیوانه بیادن پیش خواجه صاحب غلطان ولی بالای هر چی خون ای به اصطلاح ای خوب نشد. آخر بیامد پیش بیبی نور یا بیبی هور هر کدومی هست نامی خود 2 تا مداخله. یعنی بیامد پیش ازی گفت که اگر تو همی مشکل رفع کنی مدام هر چی تو آرزوی دیش می آرزوی تو برآورده میشه. گفت من دیگه آرزویی ندارم، وقتی اگر من میشه قبلا از تو فوت کردم مر به همین منطقه زیر کنیم و خدای که شما میشه فوت کنیم من به جوار شما باشم. انا گفت که خوبه. میگه راز بالای همون دیوانه همی بیبی نور یا بیبی هور بخواند همون خوب شد. انا بعدن خواجه صاحبم گفت به قول خوب استادن وقتی که اینو فوت کردن انو غسل دادن کفن کردن به این منطقه زیر کردن همون پیرامرد همین تو چیز قصه کرد.
الغیب عند الله خدا بهتر میفهمه. آخرش الغیب عند الله. عند الله. غیب در نزد حضرت پروردگار دیگه. دقیقه که چی بوده دیگه خدا دمدمی آخر باز تو بی‌غرض میکشی. دیگه چی کنیم استاد دیگه. خوش باشی، بسیار خوش شدم. چی گپ داشته؟ بله چی گپ داشته دیگه؟ باز گفتن نیتش همیشه بوده که مرا اینجا بله دیگه او چی میفهمی حالا به طاعت و عبادتی که آدم میکنه که او خداوند با طاعت و عبادت ما شما هیچ احتیاجی نداره. اصل عمل انسان مهمه که دروغ نگی، غیبت نکنی، تهمت نکنی، کار فحشا و منکر نکنی، به راه سم باشی. این طاعت عبادت این 5 وقتی که بر ما شما فرض شده این به واسطه اینه که یک امر از طرف حضرت پروردگار یکی به وجود ما شما فایده داره که ما همین کار انجام بدیم. خیر باشی. ولی سنگ چرا داخل زیارت نمیبرن؟ اینجا بخی داخل سرای این تو از زیارت که میتو این اصلا باغی بوده. این مردم اکثری میگن این باغی بوده، اینجا هم به اصطلاح زیارت بوده. یعنی باز می یک به اصطلاح به نام از این مردمای پشت زبان آمده این ایر به لودو روار کرده پیش از این فرض مثال به 10 سال جلوتر این همه گیر یعنی درخت بوده. تغییر آمده دیگه وقتا دیگه درخت‌ها بوده و باغ بوده. بله تغییر آمده. بسیار تشکر، خیر ببینی. خوشحال شدم از دیدنت. ما هم خوشحال شدم از دیدن شما که کاش که به کشور ما شما تو آدمای فرنگی باشه که آثار باستانی کشور ما شما رو تو به جریان بگذاره تا کشورهای دیگه هم بفهمن. اینجا خب قبر نیست که تنم یک سنگ است. بله زیریونه دیگه مو قبرهای دیگه هم میتونی یک آثار میگذارن بالا یک شیک هم تو تاریخی بمونم تو قرار. سلامتی شما موفق بیا که برای ما قصه کده که خوبش قسام میکنی. نه سلامتی موفق باشی. بخیر باشی بخیر باشی. خب ما خواستم که بدانم جدا از خود خواجه غلطان ولی که در اینجا دفن است کسای دیگه هم در اینجا دفن است. بفهمیم که اینا کدام شخصیت هستند. خب بسم الله الرحمن الرحیم. بازم سلام مجددا به شما و برادرها. چیزی که شما سوال کردیم یک قبر دیگه که اینجا به لوحه اینجا تابلو میگه سفت است به نام قبر علی شریفی. همون رنگابی و سفید که نوشته است. قبر علی شریفی هروی است. بعضی میگه یک دکتری بوده یا یک آدمی با شخصیت بوده دیگه. اونم تقریبا از 200 400 تقریبا 36 هجری قمری فوتی از اینا وفاتشان شده. بعضی میگه یک دکتری بوده. خب مقصد اینا هم تقریبا یا 10 سال کم 1000 متر سال میشه 1000 سال. و این دیگه کی هست دیگه امی ملنگای از اینا تیر شده یا کسایی که بزرگ مردم بودن مقصد به حساب شخصیت خود اینا بودن دیگه. منتها تقریبا اینا 500 سال 600 سال نمیتر تاریخ اینا هم داره. خیلی یعنی سابقه. از خود همین زیارت خواجه غلطان ولی چقدر وقت میشه؟ به همین شکل بود دمو از اول؟ نه این به 422 هجری قمری وفاتشان است. تقریبا 1023 سال میشه. تاریخی وفات از این مبارک 1023 سال میشه. از زیارت خواجه غلطان ولی 1023 سال شده. 23 سال شده بله سه. ایرا کسی قصه کرد یا نیست؟ بنا کتابی از بنای مزارات هرات که قبلا هم به شما گفتم اما هزینه‌شان کمی بلند است. با همون کتاب ما خود ما دیدیم که تقریبا مشخصات از این مبارک و کدام موچی که داشتن بیوگرافیشون این دمو کتاب نمیشته بود. این از روی از اون کتاب ما برای شما میگم. بیشتر گفتین که استاد خواجه عبدالله انصاری بود. خواجه غلطان ولی بله سبا این شیخ یحیی ابن عمار سجستانی مشهور به خواجه غلطان عارفی استاد و معاصر خواجه عبدالله انصاری بودن. صحیح خیر باشی. بسیار تشکر. قربانتون. باز در اونجا در جایی که می غلطانه لط میتا اونجا باز گپ میزنی. خدمت هستیم. بخیر باشیم. بسیار تشکر.
خب تشکر از اینکه با ما هستین. ما هم دیگه آستا نزدیک میشیم به اونمون لحظه که اصل گپ زیارت امو غلطاندن از دیگه. مولای سیوام ترستی؟ بله. خب بخیر باشی. اینجا چی هست؟ اینجا کدام گپ؟ به خاطر از اینکه هر چیزی را که ما در اینجا میبینیم باید پرسان بکنیم که کدام گپ داره، کدام کرامات داره. نیست یک همینطور اتاق عادی است، مثل اتاق موری که شما آواز کردیم و تصویر برداری کردیم. از یک حافظ است، تقریبا از طرف های مزار شریف است. 24 سال 26 سال میشه اینجا زندگی میکنه. بله 24 سال 26 سال تقریبا. اینجا میای به نماز بودم، به جماعت بودم، ولی بیرون شد. کاش که میگفتیم که نمیرفت. اونجا رفت خاطر دوستا اونجا باز میشینه مجلس میکنه. اگر باز میگم لازم بود اونا را میگم که بیای خودش. 26 سال تقریبا همینجا است. والله نه اورا که نطلبی یک چکر خبر رو هم بگیریم باز تا آخر بگوش بیا یک دفعه از کابل آمدن ببینن. صحیح با یک چند دقیقه بعد خیر اگر رفتی باز امور برای ما یک زحمت بدید. خب کدام گپ دیگه اینجا نداره. این نمای بسیار مقبولم. ما رئیس بیشتر می‌خواستید دربارش گپ بزنی باز فراموش ما شده دیگه. این آبادی هم اینجا به می لوحه نمیشته است از وقت تیموری آباد شده. دیگه والله علم دیگه باز تاریخ به شما معلوم شد باشه که تیموری از چی وقت تقریبا میگه 700 800 سال میشه از وقت تیموری. همینطور میگه تیموریا گفتیم دیگه کل بینندای ما فهمیدن که گپ چی است. اینمو از اون وقت آباد شده. تاریخ اگه ما خود قصه کنیم باز روزها و سالها ماها و سالها را شاید ببریم. این آبادی از اونجا است و این آبادی دور پیش که میبینیم اینا قبلا خیلی آزاد بودن. یا باز تقریبا یک 18 سال 20 سال یا زیاد و کم میتر میشه که جور شده. خب اینجا باید بوتای خدا بکشیم. اینجا بوتا کشیده میشه خاطری که اونجا اگر نفر زیاد باشه باز ما اینجا جماعت هم میکنیم. صحیح اینجا باید حتی که تراویح هم اینجا صاحب خواندیم. صحیح افسانه بله. اینجا دیگه پایلوچ باید بریم. خب اینجا اینمی کل گپ دیگه اینجا است حالا. اینجا را چرا ریگ گرفتن؟ خب ریگ خاطر اینه که مردم لباسایشان پر خاک نشه و یک قسم به خاطر آداب باشه، یک کمی نظافت چی مراعات میشه، به خاطر امی آوردن. خب یک کمی درشتر اینجا به حساب لفظ ایراتی های ما درشت است، باید یک کمی ریز و میده می بود. خب نشد، موافق نشدیم. یعنی به خاطر امی است دیگه، درخواست چی نداره. اینی سه تا سنگ چطور اینجا مونده؟ این سنگ اول یکی بود دیگه. بعضی برادرها میتونه نمیفهم که چرا خم کده پرزه رو میبره، چرا خم خد سنگ زده میده کرد. یکی بود اولا وزیر میده کرده که مقصد پرزه میبرم. باز مو وقتی که ما رسیدیم باز نماندیم که گفتیم اجازه نداریم که سنگ بریم، اما نمک اگر خاطر خورده میبریم خیر دیگه مشکل نداره. اون سنگ سابق یک سنگ دیگه بود. او تو به حساب سنگ نیت میگفت میشیم چرا خم بود. ما خودم خونه دیده بودم یک 15 سال میشه که او گم شده. این بالای می سنگ موندگی بود، همینطور جای انگشت داشت. این جای انگشت داشت. میگم اینجا که انگشت دسته خود میومد بسیار با آسانی بالا نمیشد. مگر با یک نیت به یک چی میگم که بالا میکرد بالا میشد. تقریبا 5-6 کیلو وزن میگه داشت. دیگه او خارجی ها برد نمیفهم کی برد گم شد. صحیح. خود خواجه غلطان ولی اونجاست. بله سبا زیادشون نمیست. امی سنگ سفید بالا درختی که از درخت پیسته است و هم شاید میگه 200 سال کام زیاد دیگه والله علم خدا بهتر میفهمه. درخت پیسته است. بله درخت پیسته است. صحیح. اینی جای هم کسی جا بسیار خرد جای است، قدر کلان نیست. میشه که تو یک دور بخوری رشاد جان که تا این قسمت ها هم معلوم شود. تا اون جایی که رشاد پیش سر میره دیگه اون قسمت است. خب این قسمت هم تا چند دقیقه دیگه میمانیم. خودت همون نفر از صدا کو هم باشه. صحیح من میرم بسیار سابقه دارم. ما می بیادرای دیگر اگر اجازه بدن که چون گپ بزنم میمانا. صحیح مهربانی ببخشید مولای صاحب اجازه است؟ مقصد با کمره ما از پیشتر که روشن از کدام مزاحمت نکنیم با شما. باش که کمه اینا بالاشم چیز پیری و زایری است دیگه. نه ان شاء الله جوان هستیم. جوان هستم. جوان هستین ان شاء الله. جای ما صحیح است. شما خوب هستین صاحب؟ شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ ما جای ما تبدیل نکنم که لارایم به خاطر که دو طرف نزدیک شود. صحیح است؟ بیا یک جای ما رو تبدیل کنیم. ببخشید دیگه ما وسط بیام شما این طرف. صحیح است؟ این همین شیشتن وطنی هم مزه میده. خودش هم مزه دار است، شیشتنش هم مزه دار است. بخیر باشین. همین دوستا رو معرفی کنین، خودتان هم یک معرفی کنین. اسم ما حاج مولا حیات الله باشنده ولایت فاریاب است. خب از فاریاب برات آمدین چکر؟ بله چکرم اومدیم، کمی کارم داشتیم و در ضمن چکرم.
از این زلزله خبر نداشتی؟ خبر داشتم بله. اینا رو بازگان تا میگه اینجا زلزله میشه چرا آمدی؟ خب همه چیز از تقدیرات الهی است دیگه، او از قضا و قدر پروردگار خود گریخته نمیشه. ما کار ضروری هم داشتیم و در ضمن هم برای بازدید اونجا آمدیم و هم به خاطر حال احوال اینجا آمدیم و هم به خاطر تفریح. خیلی وقت میشد نیامده بودیم، عمر ما با 33 رسیده. ایرات یک جای عالی هست و یک جای باستانی است، جای اولیاء الله است. اینجا شیوخ و علمای بزرگوار از اینجا تیر شدن، به خاطر بازدید همین محلات تاریخیش اینجا. خیر ببینی همین قضا و قدر که میگن دیگه گپ حل است دیگه. بله نخلت خاری به ارادتش، نکسلت تاری به ارادتش. فقط دیگه سرش گپ نمیزنیم، خلاصش کرد. نامتان نگفتین سه؟ بله نام حاجی مولا حیات الله باشنده ولایت فاریاب. بسیار خوب. همین شما مردم هم قابلی را بسیار خوب پخته میکنی. بله بله. ولی اینجا نمیشه گمش که کدام دیگ میگه بیاریم هم اینجا خوب. مشکل نیست، ما ازبک مردم قابل خورم است و همگیش هم میتونه. باز کسی که در مدرسه زندگی کرده باشه خوب قابلی هم یاد داره. 100% خب مسافر میباشه. اما ترس دقیق. خیر ببینیم، بسیار تشکر. چطور که به زیارت آمدین، به زیارت خواجه غلطان ولی آمدین، چی را دیدین؟ قصه که با ما که از ببینیم اینجا چیش ده بودیم مگتون باش. ما از دور شنیده بودیم امی علامه صاحب شیخ یحیی سجستانی که است، در بعضی کتابا میاد نامشون، ولی از چیشون، از اصولنامه ایشون و از امی تاریخشون ما اونقدر معلومات نداشتیم و میشنیدیم که خواجه غلطان هست، دمی هرات باستان خواجه غلطان هست. باز به خاطر بازدید جای تاریخی ما اینجا یک تفریح آمدیم. اینجا دیدیم که بسیار کسا در اینجا مراجعه میکنن و دید و بازدید دارن و بعضی کسا سر خود در سر سنگ میگذاره و چشم خود پوت میگیره، بالاخره نمیدونم چی نمیخونه بالاخره ایره غل میته. خب ما قدر باور ندارم اونتا، چون چیزی که در اصول در دین باشه و قابل باور است و چیزی که در دین و در اصول نیست و قابل باور و اعتماد نیست و به هر چیز هم اعتقاد نمیشه. ولی امکان داره که مثلا اگر شیخ صاحب که مثلا متوفا هسته، این متوفا یک پیر طریقت هست، امکان داره که پیر طریقت باشه. پیر طریقت مثلا یک جذبیات به خود داره، اما این قدر تاثیرات مثلا کافی نداره که کسی بغلطانه و حرکت بده، یا اصلا در اعتقاد ما نمیخوره. حالا خودت کدام لود داده اینا تو بگو. یک چیز دیگه است که نه، اون یک چیزی نیست، خدای نخواسته، فقط یک چیزی است که اینجا اعتقادات خیلی مهم است. یعنی کسی که اعتقاد داشته باشه، اگر اعتقاد یا بیا بگم مثلا اگر کسی غل بخوره مثلا گناه نداره، اگر کسی غل نخوره گناه داشته باشه، یک چیزی نیست. گناه داشتن نداشتن به این مربوط نمیشه. تمام انسان ها گناهکار است غیر از پیامبرها معصوم از گناه است. این به این چیز تعبیر کرده نمیشه و دیگه به این چیز دیگه هم تعبیر کرده نمیشه که مثلا ما بگیم که حتما خواجه صاحب ما را میغلطونه. نه خیر، خواجه صاحب غلطانده نمیتونه. پیشتر هم اشاره کردیم که نخلت خاری به ارادتش، نکسلت تاری به ارادتش. این فقط یک چیزی است که میشه به خاطر اعتقادیات ما، شاید تاثیرات جنیات باشه یا تاثیرات شیاطین باشه که مثلا اعتقادیات ما رو به این چیز جلب بکنه و ما را دیگه گمراه هم تو گپ شوه. شاید هم میتونم شوه. چقدر گپای خوب گفتین، ولی برمیگرده به باور اعتقاد هر کس. بله صحیح. مقصد اونقدر اعتقاد کردن خوب نیست. اعتقاد کردن خوب هم نیست و آمدن به زیارت با نیت‌های مختلف بازدید باشه، دعا باشه در حقشون، به خاطر که اینجا اهل قبور حق دارن به سر ما و شما. باز اینا بزرگای تاریخی هستن، ولی اگر اعتقادی باشه باز مزه نمیکنه. صحیح. برادرم همراه شما خوب هستید؟ الحمدلله، فضل احسان الله کریم، سلامت به دعای سر شما، خدا کمتان نکنه. از بین شما کی تا به حال در اونجا رفته یک امتحان کرده؟ ما خودم تقریبا 2 سال میشه که به هرات باستان هستم. بار اول است که اینجا آمده رایستم. واقعیت گفت جناب حاجی مولوی صاحب، اینا یک شیخ بزرگوار هستند، شیخ طریقت، پیر طریقت هستند و در زیارتش آمدن حق ما هست. طریقه سنت و طریقه یک خوبی هست که گاهی در زیارت بیاییم. ولی خودت امتحان کردی نکردی را نگفت. اما میگم که به زیارت آمدن یک اسلوب، یک طریقه داره که به طریقه سنت بیاییم، هم ثواب بگیریم هم خرما حاصل کنیم. که پیغمبر خدا میگه وقتی که به زیارت میرین شما اول امرای از اون یک سلام علیک بکنین که السلام علیکم یا اهل القبور، یغفر الله لنا و لکم انتم سلفنا و نحن بالاثر.
بعد از او که به قبرستان به اون مقبره که داخل شدیم، در روایت ها میگه که سوره تکاثر خوانده شود، الهاکم التکاثر، سوره زلزال خوانده شود، بعد از او سوره چهار قلف شریف خوانده شود، قل یاس، قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ایناس. در آخر سوره فاتحه، بعد از او آخرین سوره بقره را خوانده به حق مرحومین خود دعای نیک بکنیم که خداوند درجاتشان بلند بکنه. به همون نیت ما هم به این زیارت امروز آمدیم همراه حاجی مولوی صاحب که حاجی مولوی صاحب میهمان ما هم بودن. هم یک چکر بود، باز هم اینجا به یک زیارت هم آمدیم. خوش شدم که دیدمتان. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. یک کلمه رو براتون بگیم، هم یک آگاهی شرعی می باشه، هم یک به حساب وظیفه ما است که یک معلومات دینی برای بینندگان شما و تمام ملت یک آگاهی بدیم. آگاهی دینی از 5 ساعت هم که گپ بزنی، آگاهی دینی را ما قبول داریم، هیچ مشکل نداره. ببینین سلامت ولی باشین. دایرکتر میگه این قیگ وقت داریم. قربانت شم، در خدمت هستیم. میره سلامت با عزت باشین، لطف کرامتان هستن. در حدیث چیز بزرگای ما میگه که کرامت الاولیاء حق و منکرها بدعی. یعنی اولیاء علمای بزرگ متصوفین کرامت داره. کسانی که او را کرامتش را انکار میکنه او یک شخصی بی سواد یا بدعی است، میگه یعنی بدعتی است. باور داریم که این بزرگوار کرامت داره، اما یک چیز دیگه است که کرامت اختیاری نمی باشه. کرامت غیر اختیاری است. مثلا اینجا بیایم که بعضی بگوییم که این حضرت کرامتش است که این کرامت بالفرض به گفته هیچ سلسله که مثلا هر کسی که آمد اینجا قلب بخوره به این معنی میشه این کرامت از اینا دائمی بوده، اختیاری بوده، این شده نمیتونه. او کرامت که الله به هر کسی که میده او غیر اختیاری است، یک چند دقیقه است یا چند لمحه است، بعد از او کرامت پس گرفته میشه. این در اختیار بنده نمی باشه. تشکر. خدا کمتان نکنه که با ما هستین. در اصل جای رسیدیم، در اصل گپ رسیدیم که اینمی زیارت خواجه غلطان یکی نفر اینجا خو میکنه، ایره لوت میته یا میغلطانه به لفظ ایراتی یا به زبان ایراتی ها. یک کاکای دیگه هم که پیشتر مولوی صاحب گفت که امی بسیار سابقه دار است اینجا. جالب است که چشمایشان نمیبینه ولی گزارشای مرا میشنوه. با ما گفت خود تفیز استی، ما گزارشای تو هر شب میشنوم. فقط امی عالمی راست است، نه که حالا ما دروغگوی نشم. نه راست است. خب میبینی هر شب. خب هر شب ما گزارش شما رو گوش میکنم، رادیو رو گوش میکنم. خدا کمت نکنه، خدا کنه به دلت باشه. دیگه نمی که امروز روز بود که پری شاه بود، کی بود که پری روز بود، همه در آمد دمی چی جایی که موتورها که ایراد میآید و کابل میرفت همه جا پرسان میکرد. اینا گزارش همین سیال اونم به خاطر زلزله زدگان اونجا رفته. خاطر زلزله پرسان. همین نام تا نگفتی؟ اسم ما که سید عزت الله. گفتن بسیار سابقه داری هستی. تقریبا 23 سال دیاب کم هم تو میشه. چی خاطره داری از زیارت؟ از اول هم تو مردم هم میغلطان در زیارت؟ قدیم است، قدیم است دیگه، 1000 چند سال میشه که همین خواجه غلطان که از فوت کرده، بعد از اون دیگه همین غلطیدن هست دیگه. صحیح. چند همین شب و روز همینجا خو هستی دیگه؟ شب و روز همین اتاق غلطید ما هستم. صحیح. باز نمیترسی؟ نه چرا بترس؟ خب بیخی دلجم. خانه هم دمیرات است. خانه ندارم، من خودم از دیگه زن خانه تانو نکردم. خود خانه من نمیخوام. آرزی نکردی؟ نه. چرا؟ پول نداشتم. پول نه تو سعی که تو مردم یک سر برنج دم داد آروسی کرد با تو مقام پیدا نشد. نه نشد. آفرین. کاش که من خبر میشدم یک 5 سر برنج پخته میکردم برات توی میکردیم برات. اینجا نه دیگه مگه اینجا پول میسم دوال پول میخوام. خب بیا خیر باشه، نصیب قسمت نبودت. دیگه نصیب. خیر ببینی. خب مولوی صاحب اینمی بیادر نام چی است؟ صلاح الدین جان. از کجا آمدی؟ فعلا از دروازه خشک. خب از امیرات هستی؟ نه. خب از قندوز. از قندوز آمدی؟ اینجا کدام وقت دیگه آمدی؟ خدا لود دادی؟ یک دفعه دیگه آمده. چقدر وقت پیش؟ تقریبا 1 ماه پیش آمده. خب خیلی بگی تو خدا آماده کو و مولوی صاحب بگو که امی وقت که کسی که اینجا باید خو کنه که خدا لود بده چی باید بگه، چی میخوان؟ همین سر خدا صاحب میمونیم، پای راست بالای پای چپ
یک بار الحمدلله 3 بار قل هوالای شریف. هر دو دسته خود بالای چشمای خود میمونه. این رقم بازوی خود میچسبانیم، بازوی خود بچسبانیم اینطور. این رقم یک بار الحمدلله 3 بار قل هوالای شریف میخونه، بعدا 2 دفعه خود حرکت میده به شدت. طرف راست. خدا باید حرکت بده. اول خود آدم خود حرکت. 2 دفعه باید خود حرکت بده، لود بده. بعدا میبره خوب به تیز. باید خوب محکم برده. این میره. این کجا میبره؟ دیگه اگه نگیریم میبره دیگه اونجا باید بگیریم. خو خیرو را بگی که در دیوال نخوره. خو یک لحظه موجا باش، موجا بیشی باش. این اگه نگیری در دیوال میخورد؟ وار میکنه نرم میکنه ولی اگه نگیره. خیلی محکم اگه زخم میشه. صحیح خوب هستی؟ شکر است. تو باید مسئله کنم صحیح جور هستی یعنی؟ نه شکر است. خو سر چرخ میخوره؟ کمی چرخ میخوره. سر چرخی داره. دیگه کدام گپ نداره؟ نه دیگه. شما تک پت کردی چی را دیدی؟ چی را ندیدم دیگه تلال دادم میره. ایرا دیگه طرف نره، نظر به اعتقاد است، ما احترام داریم، کدام گپ دیگه نیست، ولی جالب است. به خاطر جالب بودنش ما مثلا میخندیم که چطور مثلا یک آدم لوت میتنه. این یک سوال است. حالا چی باید بکنیم؟ مرا میغلطانه یا نه؟ من میتونم. خب این طرف یک چیز داره که به اختیار خود نیست. دیگه اون طرف هم بالا میکنه، اون طرف هم میبره، این طرف هم هر طرف که برد دیگه. برد به اختیار خود نیست. بله سیبا. دیگه نمیتونیم خود شما خودم تجربه کنیم. یک امتحان کنیم. امتحان کنیم بیت. صحیح؟ بله. خیر بیایم که ما واسکت خدا باید بکشم. صحیح. مولوی صاحب میگه اونجا شیشتا میگه خدا بزرگ لول نتین که همی معلوم شوه که صحیح است یا نه. آفیسر خیر است. صحیح شما نه مقصد 2 دفعه باید کنترل کو که در دیوال نخورم. اصل سیب. چی را باید بخوانم؟ یک بار الحمدلله شیب 3 دفعه قل هوالای شریف. یک الحمد 3 قل هوالای. ایره که خواندی مقصد دیگه باز. امی رقم پای راست دستای تو ایتور یک چش یک دست بالا یک چش میتونه این میره خوب شدت بیشی مولوی صاحب بیشی مولوی صاحب راست است ایره من صادقانه میگم راست است. 2 تا دور امی اول که من خدا یک لوت دادم باز دیگه خودش اما تو برد خودش بله همین طریقشان است. بیایم که امی مولوی صاحب بریم اموجا فقط یک کلمه گپ مولوی صاحب میگیریم باز خداحافظی میکنیم وقتمون تمام است. درست خیر میفهم خیر است. بسیار تشکر بخیر باشید. تشکر از شما که بیننده ما هستین. بیاین مولوی صاحب شما بیاین. امی مولوی صاحب که از فاریا آمده بودن اینا همی شیشته بودن. مگر من یک چیز را صادقانه میگم امی یک لوت من خدا دادم باز دیگه مرا برد. امی یک لوت خودتون رو نمیدادین که خودت چی رقم میبرد. یک مسئله دوم مسئله ای است که یک چیز در اینجا اعتقادیات است که مثل شیطان اذ قال للانسان اکفر فلما کفر قال انی بریء منک انی اخاف الله رب العالمین. اینجا یک چیزی است که شیطان یک تاثیراتش هست. مطمئن یعنی خویجه صاحب هیچ ضرورت نداره شما به خود بغلطانی هیچ پایده به او میرسه. عبادت نیست، در دین نیست، در اصول نیست، هیچی معنا میده که قلبته. از غل دادن یک چیز نتیجه گرفتین شما، بار شما سبک شد، گناه شما افتاد، نه خیر. کدام بار شما سبک شد یعنی سر شما ترک سر شما باز شد،
چی فایده دیدین از این؟ فقط ما پیشتر گفتم که ما نمیخوایم بگوییم که اعتقاد کیها چگونه است و چه رقم باشه، ولی گپی است که برای ما امی لود دادنش جالب است. به این خاطر ما پیشتر خندیدیم، اون بچه این لالایم بود، صرف امی لود دادنش یک جالبیت این چیز است که امی تاثیرات جنیات شیطان حق است. به هر صورت تشکر از مولایی صاحب، تشکر از شما، سلامت. تشکر از شما، سلامت. تشکر از شما، بخیر باشه. تشکر از این میمان. این اردی ما لود خوردیم. به هر صورت ما جان تشکر می‌کنم شما که خود شما من جامد. خدا کمت نکنه، خدا کمت نکنه. بیا در پالیم بیا کمیجا خداحافظی بکنیم. تشکر از همتان. یک چند کلمه را باید مدام آخر بگویم که ما به اعتقاد مردم هم احترام داریم، به نظر مردم هم احترام داریم، پایبند به اصول دین خودم هستیم، ولی وظیفه ما آنچه که به عنوان یک گزارشگر است، هر آنچه که باشه باید به تصویر بکشیم. وظیفه ما ایجاب میکنه، فقط امی. و این که به یک زیارت یک کسی میایه و چه اعتقاد می داشته باشه، این مربوط به اعتقاد خود شخص میشه. به نظرات همگی احترام داریم. گزارش ما از زیارت خواجه غلطان ولی در امینجا به پایان میرسه. خداوند یار و نگهدار همه ما شد.